استودیو اختلاط تقدیم می کند. آیا این شخص یک نفر بچه اعیان خسته و زده شده از زندگی بود و یا ناخوشی غریبی داشت؟ در هر صورت مثل مردم معمولی فکر نمی کرد. من نمی دانستم چه جوابی بدهم. صورتش حالت مخصوصی به خود گرفته بود. خطی که از کنار لبش می گذشت گودتر و سخت‌تر شده بود. یک رگ کبود روی پیشانی ورم کرده بود. وقتی که حرف میزد، پرک‌های بینیش میلرزید. پریدگی رنگ او جلوی نور سرخ حالت خسته و غمناکی به صورتش میداد. شبیه سری بود که با موم درست کرده باشند و با حالتی که در اتومبیل از او دیده بودم متناقض به نظر می آمد. سر خود را که پایین می گرفت، لبخند گذرنده‌ای روی لبهایش نقش می‌بست. بعد مثل اینکه ناگهان ملتفت شد، با نگاهی سخت و تمسخرآمیز که در او سراغ نداشتم گفت: شما مسافر و خسته این. من همش از خودم صحبت کردم. من جواب دادم: خب هر کی هر چی میگه از خودشه. تنها حقیقتی که برای هر کسی وجود داره خود همون شخصه. هممون بی اراده از خودمون صحبت میکنیم. حتی تو موضوعات خارجی احساسات و مشاهدات خودمون رو به زبون کسی دیگه میگیم. مشکل ترین کارا اینه که کسی بتونه حقیقتا همونطوری که هست رو تعریف کنه. از جواب خودم پشیمان شدم، چون خیلی بی‌معنی، بیجا و بی‌تناسب بود. معلوم نبود چه چیز را میخواستم ثابت کنم. گویا مقصودم فقط تملق غیر مستقیم از میزبانم بود. اما او بی آنکه اعتنایی به حرف من کند، نگاه دردناکش را چند ثانیه به من انداخت. دوباره پلک‌های چشمش پایین آمد. زبان را روی لب‌هایش می‌مالید، مثل اینکه اصلا ملتفت من نیست و در دنیای دیگری سیر می‌کند. گفت: من همیشه آرزو می‌کردم که جای راحتی مطابق سلیقه و تمایل خودم تهیه کنم. بالاخره اتاق و جایی که دیگرون درست کرده بودن به درد من نمیخورد. من میخواستم توی خودم و در خودم باشم. برای این کار دارایی خودم و پول نقد کردم. اومدم توی این محل و این اتاق رو به میل خودم ساختم. تمام این پرده های مخمل رو با خودم آوردم. به تمام جزئیات این اتاق خودم رسیدگی کردم. فقط آباژور سرخ یادم رفته بود که بالاخره بعد از اون که نقشه و اندازه اونو دستور دادم تو تهران درست کنن، امروز به من رسید. وگرنه هیچ میلی ندارم که از اتاق خودم خارج بشم یا با کسی معاشرت کنم. حتی خوراک خودم هم منحصر به شیر کردم برای اینکه در هر حالت خوابیده یا نشسته بتونم اونو بخورم و محتاج به تهیه غذا نباشم. ولی با خودم عهد کردم روزی که کیسه‌ام ته کشید یا محتاج به کس دیگه بشم، به زندگی خودم خاتمه بدم. امشب اولین شبیه که تو اتاق خودم میخوابم. من یه نفر آدم خوشبختم که به آرزوی خودم رسیدم. یه نفر خوشبخت چقدر تصورش مشکله. من هیچ وقت نمیتونستم تصورش کنم. اما الان من یه نفر خوشبختم. دوباره سکوت شد. من برای اینکه سکوت مزاحم را رفع کنم گفتم: حالتی که شما جستجو میکنین مثل حالت جنین در رحم مادره که بی دوندگی، کشمکش و تملق در میون جدار سرخ گرم و نرم رحم مادرش از خون اون تغذیه میکنه. و همینه، خواهش‌ها و احتیاجات خودش رو خود به خود برآورده میکنه. این همون نوستالژی بهشت گم شده‌ایه که در ته وجود هر بشری وجود داره. آدم در خودش و تو خودش زندگی میکنه. شاید یه جور مرگ اختیاریه ها؟ او مثل این که انتظار نداشت کسی در حرفهایی که با خودش میزد مداخله کند، نگاه تمسخرآمیزی به من انداخت و گفت: شما مسافر و خسته این. بفرمایین بخوابین. چراغ را برداشت، مرا تا دم دالان راهنمایی کرد و اتاقی را که اول در آنجا وارد شده بودیم نشان داد. از نصف شب گذشته بود.
من نفس تازه‌ای در هوای آزاد کشیدم، مثل اینکه از سردابه ناخوشی بیرون آمده باشم. ستاره‌های بالای آسمان می درخشیدند. با خودم گفتم آیا با یک نفر مجنون وسواسی یا با یک نفر آدم فوق‌العاده سر و کار پیدا کردم؟ فردا 2 ساعت به ظهر بیدار شدم. برای خداحافظی از میزبانم، مثل اینکه آدم نامحرمی هستم و به آستانه معبد مقدسی پا گذاشتم، آهسته دم دالان رفتم و با احتیاط در زدم. دالان تاریک و بی صدا بود. پاورچین وارد اتاق مخصوص شدم. چراغ روی میز می سوخت. دیدم میزبانم با همان پیژامه دستها را جلوی صورتش گرفته، پاهایش را توی دلش جمع کرده. به شکل بچه در رحم مادرش در آمده و روی تخت افتاده است. رفتم نزدیک، شانه او را گرفتم، تکانش دادم. اما او به همان حالت خشک شده بود. هراسان از اتاق بیرون آمدم و به طرف گاراژ رفتم، چون نمیخواستم اتومبیل را از دست بدهم. آیا به قول خودش کیسه او به ته کشیده بود؟ یا این تنهایی را که مدح میکرد از آن ترسیده بود و میخواست شب آخر اقلاً 1 نفر در نزدیکی او باشد؟ بعد از همه مطالب شاید هم این شخص 1 نفر خوشبخت حقیقی بود و خواسته بود این خوشبختی را همیشه برای خودش نگاه دارد و این اتاق هم اتاق ایدئال او بوده است.